يا حبيبم يا محمد يا رسولم يا محمد sizga bo'lsin ummatingizdan durud salovat Muhammad ya habib. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar ikrom, imrozagi suhbat ما در موضوع خدمت دین است. این دین اسلامی که برای سعادتمند گشتن انسانیت پروردگار بر روی زمین نازل کرد، البته حمایه محافظه دین در ذمه پروردگار است. پروردگار این مضمون آیات ها نازل کردگی از بنده ها برای خدمت دین خودش انتخاب میکرده که جماعه ها هستند. از دن پیغمبرها، پیغمبر آخرین محمد صلی الله علیه و سلم را برای پیغمبری همون دین برای نازل کردن قرآن کریمش انتخاب کرد و برای پنگ کردن همان دین اطراف آن حضرت به صحابه های کرام را انتخاب کرد. آن انتخاب شده ها خود را، مال ملک را، جان را فدا کرده پهن کردن دین به خدمت کردن. البته این یک شرف است، چون که این شرف کرامیش عزتش در قرآن کریم آمده که ما قرآن را نازل کردیم و ما او را نگه می‌داریم. گفت نگه داشتن دین، پهن کردن دین در ذمه پروردگار شدن بس. دمک همون ذمه خودش برای نگاه داشتن و پهن کردن دین خودش، اگر ما هم از خدمت خود و همون جا اضافه کردیم، شکر گویم که پروردگار همون مقامی که برای خودش، برای ذات خودش خاص کردگی نعمت به مایم خدمتگار کرده است. خدمت دین نه فقط به علم بلکه به عمل، به رساندن نصیحت های اسلام. اصلا صحابه ها آن چیزی که از پیغمبر خدا میشنیدن همش را یک دلانه یک خیل قبول میکردن. این فرض، این واجب، این سنت گفته جدا نکردن، چون که انسان ها اسلام اجرا کردن فرمایش های شریعت گفته فهمیدن و اجرا کردن، بحث نکردن و ها نجات یافتن. انسان ها هستند که با کسب خود برای رونق اسلام منفعت میرسانند. برای همین در کدام کسب باشیم، از همون کسب ما، در همون کارمون برای منفعت دین ذره یاری رسد، خود را، ما را، دمک پروردگار همون جماعه محافظان دین پروردگار ما را انتخاب کرده است. البته برای این هر یک ما در کسب کمالات خود، در فعل اطوار خود برای پهن کردن شعار اسلام حرکت کنیم و به همین انشاءالله همون مقامی که پروردگار برای خودش، ذات خودش به انتخاب کرده بود، همون نعمت به ما خدمتگار کردنش به ما، به پروردگار نعمت های دادگیش به شکر کرده و به جواب میگردونیم. السلام علیکم و رحمت الله.